همونطور که ببینید تو ماژول پارت ما چند تا قطعه مختلف داریم که اینا همش توی اون مقاله قسمت‌های تشکیل دهنده اون اتصالی هستش که دمپر هم داره. همه اینا توی ماژول پارت مدل سازیش انجام شده. در قسمت ماژول پراپرتی با توجه به اینی که مسائلی که به قول معروف استفاده شده تو همه قسمت ها متفاوت هست و تو اون مقاله توضیح داده شده، یه طیف متنوعی از مواد رو داریم که همه اینا توی مدل سازی معرفی شدن. حالا اگر مثلا بیم فلنج اگر بخواین نگاه بکنیم، دانسیته اون که مشخص خواص الاستیک و خواص پلاستیکش طبق همون چیزی که تو مقاله اومده اینجوری معرفی شده. مثلا این مربوط به بال تیر هستش. همینطور مثلا میتونیم بال ستون رو ببینیم که همونطور میبینید دانسیته، مدل الاستیسیته و ضریب پواسون و خواص پلاستیکشون هم طبق مقاله که بود معرفی شده. ماژول اسمبلی هم تمام این قطعه‌ای که به قول معروف توی اون مقاله ذکر شده همش توی این ماژول اسمبلی همونطور که میبینین دقیقاً طبق همون متدی که تو مقاله استفاده شده به مدل اضافه شده. تفاوت رنگ به خاطر تفاوت متریال هست. هر قسمتی که متریال متفاوت داره دارای رنگ متفاوت هستش. این قسمت اسمبلی قسمتی هستش که مثلا این قسمت دمپرش هست که میبینین این تیر هست و این هم اتصالات متنوع استیفنرهایی که هست و ستون با شرایطی که هست. فقط دقت بکنین که تو مقاله‌ای که هست به قول معروف یک اتصال کامل هستش، ولی به صورت متقارن برخورد کرده، یعنی این تیر و ستون رو از محور تقارن نصف در نظر گرفته و فقط این نصف دوم رو مدل سازی کرده. روش درستی هم از باعث سبک شدن مدل میشه و این تقارن همونطور که میبینین توی مدل لحاظ شده. در قسمت استپ ها روشی که استفاده کرده منم همون رو استفاده کردم، یعنی 15 تا استپ برای اون بارگذاری چرخه‌ای که توی مقاله هست پیشنهاد داده. میشد اون توی یه استپ انجام داد و بارگذاری رو با امپلیتیود انجام داد، ولی خب علاوه دقت کار تصمیم بر این شده که به صورت 15 استپ انجام بشه. احتمالاً به خاطر اینکه مدل رو چون نصفه در نظر گرفته با محور تقارن، امکان اینه که از امپلیتیود استفاده بشه و جواب دقیق به دست بیاد وجود نداشته. برای همین 15 تا استپ برای هر چرخه بار که حالا 15 چرخه بوده معرفی شده و توی هر کدوم از این استپ ها توضیحات کامل گفته و تک تک این اینیشیال ها، مینیموم ماکسیموم های اینکریمنت سایز ها رو خودش پیشنهاد داده که همشون طبق اون چیزی که گفته اینجا وارد شده. هم تو که می‌بینی عددا با هم دیگه فرق می‌کنن چون اون به این نحو عددا رو درخواست کرده بود که استفاده بشه. همون عددا هم اینجا وارد شده تو تمام این 15 تا استپ. و دقت کنید که ترتیب اینا از 1 تا 15 ممکنه توی معرفی استپ‌ها توی این لیست جابجا باشه. مرحله بعد توی مشبندی هم اگر که ملاحظه بکنین قسمت‌ها رو به صورت پارت اگر ببینیم همونطور که می‌بینی اینا مرج شدن، هم برای به اسم توتال، مثلا بیم توتال همونطور که می‌بینین و کالم توتال دیگه برای ستون هستش. و اگه این اسمبلی نگاه بکنید می‌بینین که همه این قسمت‌ها مشبندی شدن. اگر که چک بکنیم می‌بینین که همه اینا مشبندی شدن. هر تیپی که برای مش می‌بینین مربوط به یه قطعه است. وقتی می‌بینین مشبندی دقیق‌تر، ریزتر یا متفاوته، یعنی اینکه اینا جداگانه مدل شدن. این قسمت‌ها با هم مرج شدن. این قسمت‌ها که می‌بینیم مشبندیشون مشابه هم با هم مرج شدن. طبق اون فیلمی که واسه من فرستادین میراگر جدا و این قطعه زیر میراگر هم جداست. وقتی که مرج شدن خب به هر حال اونجا که می‌بینید توی مشبندی هم مشخص هستش. بنابراین این مدل سازی خدمتون میفرستم با توجه به شرایطی که هست کامل انجام شده.
فقط خدمتتون میفرستم، امیدوارم مورد استفادهتون قرار بگیره حمله فایل آباکوستون. قربان شما، خدا نگهدار.